خدایا ای راهنما و نگهدار همیشگی من، با قلبی سرشار از سپاسگزاری و فروتنی به درگاه تو می آیم. ای خالق عزیزم، سپاسگزارم که همیشه در کنارم هستی. از رگ گردن به من نزدیکتر، با مهربانی بی نهایت هدایتم می کنی و در تمام روزهای زندگیم همراه من بودی. خداوندا، همیشه چراغ هدایت در تاریک ترین لحظاتم بودی، صدای امید وقتی گم شده بودم، به من قدرت دادی وقتی ناتوان بودم. وقتی راه پیش رو را نمی دیدم، دست مهربانت راهنمایم بود. وقتی جانم خسته بود، عشق تو جان دوباره در من دمید و روحم را بار دیگر به پرواز درآورد. پروردگار عزیزم، دانش بی‌نقص تو فراتر از هر سردرگمی را می‌بیند. نقشه کاملت در زمانبندی الهی خود را آشکار می‌کند، حتی وقتی درکش برای ذهن من دشوار است. عشق تو لنگر من در طوفان است، پناهگاه من در هر تردید، ستاره قطبیم در آسمان شب. تو مرا با نشانه‌های نامرئی و معجزات کوچک و بزرگ احاطه کرده ای. همه راهنمایی‌هایی که همواره به من بازگشت به سوی تو را یادآوری می‌کند. سپاس از برکات بیشماری که در زندگیم جاری کردی، برکاتی که دیدم و برکاتی که غافل ماندم، هدایایی که شناختم و هدایایی که در لباس مبدل بر من ارزانی داشتی. خدای مهربانم، تو هر نیازم را پیش از آن که حتی بتوانم آن را به زبان بیاورم شناخته ای. هر دعای خاموش را که از ژرفای جانم برخاسته شنیده ای. حتی وقتی از راه منحرف شدم، حتی وقتی شک کردم، حتی وقتی بیتاب و ترسان شدم، از من دور نشدی. هرگز رویت را بر نگرداندی، هرگز رحمتت را از من نگرفتی. خداوندا، تو همان عشق پایدار و بی قید و شرطی هستی که هرگز کم نمی شود، هرگز شکست نمی خورد و هرگز از بین نمی رود. خداوندا، سپاس از صبر مقدست برای دوست داشتنم در هر مرحله از رشد. سپاس برای دوست داشتنت در هر لغزشم. سپاس برای عشق بی قید و شرطت در هر ناسپاسیم. مهربانی تو فراتر از فهم بشر است. سر خویش را در برابر تو فرو می آورم و اقرار می کنم که هر خیری در زندگیم از سخاوت بی انتهایت جاری شده است. هر استعداد، هر فرصت، هر شفا، هر نفس، همه هدایایی از توست. خدایا، سپاس از آرامش درون که به من عطا کردی، آرامشی که به شرایط وابسته نیست، بلکه در حقیقت حضور همیشگیت ریشه دارد. پروردگارا، سپاس که منبع شجاعت من هستی، چشمه شادی من، سرچشمه الهامات من. تو خالق تمام زیبایی ها، آهنگساز تمام نغمه پرندگان، روزی دهنده همه موجودات هستی. پروردگارا، تو آرامش دهنده تنهایی هایم هستی، تو شفاگر زخم هایم، تو رهایی بخش گذشتم، آرامش دهنده حال و طراح آینده‌ام.